درود به هموطنان عزیز ایرانی، هر جای ایران که هستین امیدوارم که سلامت باشید، خوش باشید و همیشه در پناه خداوند باشید. امیدوارم که روز و وقت خوبی داشته باشین. امیدوارم که واقعا آن چیزی که ایرانی ها این روزا میخوان آرامش و این آرامش از خدا بگیرین. برنامه رو با دعای آغاز میکنم، برمیگردم شما. خداوند شکرگزار و سپاسگزاریم برای تمام رحمتات خداوند. شکرت میکنیم تمام برکاتی که به ما میدی خداوند. شکرگزار و سپاسگزاریم که دست پر از قدوس و فیض دی خداوند روی ایران و ایرانی هست خداوند. امروز میطلبیم در نام عیسی مسیح خداوند ما رو هدایت بکن و حمایت بکن و هر چیزی که از زبانم بیرون میاد نام تو رو جلال بده خداوند. به هدایت کننده این برنامه تو باشه خداوند. شکرت میکنم به قدرت نام عیسی مسیح، آمین. خب لایجانین عزیز، امیدوارم که تابستون به شما خوش گذشته داره. امیدوارم که هر جایی که در شمال ایران هستین همه جای شمال خوش بگذره بهتون. حتی تمام ایرانیانی که تابستون گرم 45 درجه 50 درجه بعضی جا آواز بگونم 50 درجه بندر عباس که دیگه خیلی زیادیه و همون بندر عباس بشه هم خیلی گرمه. به هر حال الان شمال شما هم پذیرای میمونان باشین و واقعا او گرمی و او محبت به همدیگه نشون بدین. عیسی مسیح گونه که وقتی که به کسی برخورد کنیم با محبت رفتار بکنیم، به کسی که به شما پرخاش کنه با محبت رفتار بکنی. وقتی تو با محبت صحبت کنی اوشون هم او محبت تو هیچ وقت فراموشان نکنن و اون محبت تو با محبت جواب دینن. چون گونه شمشیر اگه بگیری با شمشیر کسی بکشه خودت هم با شمشیر کشته بنی. چون خدای ما خدای صلح آرامشه، نه ای خدایان دروغین که ایشون بردن گونن که خدا بوده اگه می عقیده قبول ننه یا سر اونو ببرمه، یا عقیده قبول ننه دستش ببرمه، یا عقیده قبول ننه هم بوچنه سیاچال مینده که نه. خدای ما خدای آرامش دهنده. تنها چیزی که الان ایران احتیاج دنه ایروزون، همه به آرامش خدا احتیاج داریم. همه احتیاج داریم که آرامش الهی در زندگی ما باشه. چون هر جا میری صحبت میکنی، بذار اینو بگم که من تو فیسبوک عکس یک دختر بچه 7 ساله رو دیدم، واقعا ناراحت شدم. مادرش چه زجه میکشید خدایش. ما نمیدونیم به کجا داریم میریم. تو ایران نمیدونم این مردم چرا اینقدر در فکر کمر به پایینشن. نمیدونم چرا این عقل کار نمیکنه. این عقل باید یه ذره کار بکنه. همه در فکر کمر به پایینشن، در صورت که این دختر بچه 7 ساله رو تجاوز کرده، به اون کشتش انداخته توی. الان در تمام اخبارها دارن میگن اینا. آخه این چی رمیه؟ اگه شما واقعا با خدا باشین هیچ وقت این کار نمی کنین. اگه آرامش خدا در زندگیتون باشه هیچ وقت شما همچین کار زشتی نمی کنین. آخه این مردی که زن داشت چه احتیاجی به یه بچه 7 ساله داشت که باش سیکس بکنه؟ آخه یه بچه 7 سال بچه است، هنوز نمیفهمه. ما اخلاقیات ما خیلی خرابه با. واقعا اخلاقیات ایرانین حتی از خود من گوته دارم، همه ما اخلاق ما خیلی خرابه با. از اون 38 سال و الان بوبو انقلاب بودیم، همه اخلاق ما اصلا به اصلا نگاه بکنین بچه اصلا شما دل اصلا واقعا قرار گیره یه بچه به این خوشگلی، بچه 7 ساله که آیندهش بایستی یه چیزی دیگه ببون برای ایران به درد بخوره، بعد این بچه هم اصلا یه نفر تجاوز بکنه بهش، یه مرد گنده بعد بکشه به او فجیع. آخه چی رمیزه؟ آخه چی دلیزه که داشت؟ ما واقعا ایرانیان از خدا دور آباییم. اینقدر خدای دروغین، پیامبران دروغین به ما هدیه بودن که ما امامان دروغی که همه چی فراموش آوردیم. یک تا پرستی خودمونی که از قدیم و ندیم بودیم فراموش آوردیم. ما یک تا پرست بیم. ما خدای زنده رو میپرستیدیم.
عیسی مسیح میگه زندگی در نور، زندگی در تاریکی. ببین تعلیم کتاب مقدس اینه، تعلیمش اینه که کتابای دیگری میخونیم، من نمیدونم تعلیمش چیه، ولی بریم بخونین، هر کی مکتب خودش داره. کتاب انجیل میگه که همچنان که یک کودک عزیز از رفتار پدرش تقلید میکند، شما نیز در هر امری از خدا سرمخش بگیرید. از اون خدای زنده، نه خدای دروغی. خدا نمیگه شمشیر بردار گردن کسی رو بزن. خدا نمیگه. خدا در عیسی مسیح محبته. در قدیم داشتیم مقابله به مصر، ولی از اون روزی که عیسی مسیح اومد خون خودش ریخت، گناهان مردم پاک کرد، شما فقط ایمان آوردن به عیسی مسیح میتونین آرامش داشته باشین. نسبت به دیگران پر از محبت باشید. در این زمینه مسیح الگوی شما باشد. شما برین داستان مسیح رو بخونین، ببین آیا این مسیح یک بار گفته بریم بکشین، بریم قتل بکنیم، بریم بی‌محبتی بکنیم، بریم کمک نکنین؟ یک بار ببین همچی چه حرفی زد؟ واقعا این دختر دل ما درد آورد، دل هر ایرانی درد آورد. آنقدر ما را دوست داشت که خود را مانند بره قربانی به خدا تقدیم کرد، تا گناهان ما را پاک سازد، تا گناه من و تو پکا کنه. ای هموطن، ای همشهری عزیز، ای لایجونین، ای گیلونین، ای شمالین عزیز، من برنامه شمالین اجرا بکنم، نه برای فارسی زبانان. هرچی هم دونم می برنامه فارسی زبانان نگاه کنم، به خاطر همو مجبورم یه ذره نه لایجونی سلیس بس یه جور صحبت بکنم که هموطنان فارسی زبان هم متوجه بمون. خدا تقدیم کرد تا گناهان ما پاک سازد. خدا نیز از این قربانی خوشنود شد، زیرا محبت مسیح نسبت به ما در نظر خدا همچون عطری خوشبو بود. تعلیم یعنی این. تعلیم کتاب مقدس اینو به شما تعلیم داده. کتاب مقدس بیست کتابای دیگه نیه به شما تعلیمای دروغی بده. گونه این حقیقت چون روز روشن است که ملکوت خدا و مسیح جای اشخاص بی عفت، ناپاک، تمهکار نیست. بله، کسی که به مال و ناموس دیگران طمع دارد بت پرست است. این تعلیم عیسی مسیح. آیه بعدش میگم بگم پنج افسسیان پنج ای همه تینیم بخونیم، ولی ما از بالا و پایین تیکایی از ایشون شیمه خوندرم. تعلیم عیسی مسیح اینه. تعلیم عیسی مسیح گونه محبت بکن. بالاترین چیز گونه محبته. زیرا مال این دنیا را بت پرست است. زیرا مال این دنیا را بیشتر از خدا دوست دارد و می پرستد. ممکن است بعضی ها بکوشن برای این گونه گناهان بهانه ای بتراشن، اما شما گول این اشخاص را نخورید. بعضی جا صحبت کنن گونن که مسیحا، کسایی که مسیح بون در زمان جنگای صلیبی بشون مثلا آدمان بکشتن. شما بشین تاریخ نگاه بکنین، 700 سال اسلام به اروپا حمله بوده، در زمان عثمانیان، در زمان عثمانیان که خیلی زیاد بود. در 700 سال وقتی تو بین یه نفر تی مملکت بداره، 1400 سال پیش مگه عرب نبود؟ عرب اون موقع، الان عرب کردنیم. الان عرب باز یه ذره از علمی شخصیت هم فرق بودن. 1400 سال پیش مگه نبود ایران با من تصرف بودن، مال مردم بدوزیان، ناموس مردم تجاوز بودن، این همه کشت و کشتار بودن. اروپایان همچنین، منتها اونشان نام زاده مسیحی داشتن. چطور امو موقع در ایران وقتی تولد پیدا بودیم امو یک تا پرست بیم، وقتی امر حمله بودم امو مسلمان بودن.
چطور همه رو گفتن که آقا مثلا من شاپور نوعی در خانواده مسلمان دنیا و هم بس اوتوماتیکلی مسلمانم؟ نه، اوتوماتیکلی مسلمان نه، اوتوماتیکلی ایش که مسیح نه، اوتوماتیکلی ایش که یهودی نه، بهایی نه، من ندونم هزارت دین نه، دین دیگه نه. باعثی تو تشخیص بدی، تو کتاب باید بخونی، گونن میوه خوب از درخت خوب شناسنن، میوه بد از درخت بد بیروننه، تعلیمات بد از کتابهای تعلیمی بد بیروننه. ویلا انجیل به شما تعلیم دینه که آقا شما بایستی محبت بکنیم به دیگران، حتی اگه خشم بودن به شما، اگه شما را اذیت بودن ببخشید. عیسی مسیح گونه حتی دشمن خودتو ببخش، برایش دعای خیر بکن. بعضی موقع من خودم میسرم گونم خدای این همه آدمون وقتی به ما حمله کنن، این همه ضرر بزنن، این همه ضرر به ما بزنن، من چطور اینم دعای خیر بکنم؟ ولی باعثی زانو بزنم در مقابل خدایی که پر از محبته، خدایی که با تمام بدی مو ما ببخشه. بوده از الان دیگه کار بد نکن، آزاد آبای تو خودش خونه بریخته. اخلاقیات ایرانین خیلی خراب بابا. آقا علم پیشرفت کرده، تکنولوژی پیشرفت کرده، شما همه دسترسی به همه چیز دارین، همه باسوادین. البته درصد خیلی کمی همچی کارایی کنن، اونم جنونین، اونم مریضن. ولی خود همش تعلیمات بده دیگه، تعلیمات بدی که در ایران به ما میدن، همش کتابا رو همه رو عوض کردن، همه رو تعلیمات دینی گذاشتن. مگه میشه شما تاریخ دینی داشته باشی هرچی که دل خودت بخواد بذاری روش؟ مگه میشه از هر چیزی که کتاب تایید بکنه برن مدرسه همه چی مال خودشون باشه؟ حرفم میزنی میگی تو مرتدی. بابا این چه مکتبیه که میخواد همیشه بکشه، همش منو بزنه، همش منو تهدید میکنه منو؟ چرا؟ من انسانم، آزادم، خدا من آزاد آفرید. خدا زور نمیگه بهت، خدا بهت میگه که اگه تو خواستی بیا به طرف من، اگه منو دوست داری، کتاب منو میخونی، محبت منو میبینی، بیا طرف من. ولی انسانی که خالق خداوند میاد زور میگه به من. آقا یه نفر اصلا خدا رو نمیپرسته، من باید احترام بذارم بهش؟ یه نفر سنگ پرسته، یه نفر اسلامی هست، باشه اسلامی، باید احترامش داشته باشم من، ولی مکتبش نباید زور بگه به من، نباید منو زور بگه آقا تو باید حتما به این مکتب بیا. ما اینجا تبلیغ میکنیم، ولی تبلیغ ما میگیم که تبلیغ دینی نیست. دین یه چیز تو باکسیه که میگه آقا این کار بکن، اون کار نکن، نمیدونم این عمل بکن، این راه برو، اون راه. نه، این یک راست، یک راه دوستی و یک راه حیات با خدا، یک راه دوستیه که با خدا قدم بزنی. ببخشید من یه میرم تو فارسی لجنه نزید، ببخشید، برای که واقعا ندونم چی بایستی بگم این ملت، ببخشید. تا حرف زینی گونن آقا مثلا مسیحیان هم همه آدم بکشتن، بله اسلامیان بوشون حمله بودن 700 سال و تو عمود یک زجدیده هم عمود ایرانی نبایدی حرف بزنیم، برای اینکه 1400 سال پیش به ما حمله بودن، چی بلایی سر ما آوردن. گونه هیتلر مسیحی بود، مدونم فلان کس مسیحی بود، آقا اون مسیحی نبود، در خانواده مسیح دنیا با ما مدقرانی اون مسیح بونگه، مسیح اونه که تعلیم عیسی مسیح بخونه، به تعلیم عیسی مسیح محبت بکنه، آرامش با مردم بداره، دوستی بداره، رفاقت بداره، کمک بکنه. چون تو خانواده مسیح دنیا با ما مسیح بنم؟ نه، همچی چیزی نیم. مسلمانم مسلمانم نه، بایم بایم نیم، یهودیم نه، یهودی نیم. هرچه هم یهود دین نگه، یهود یه قومی سه.
تا حرف زنی گونن آقا منو دارم ایشون همه کشته دارن. خب مرد وقتی تو اروپا حمله بودن ایشون خیلی ایشون بایسن 700 سال ایشون طاقت بردن، مال ایشون بازین، ناموز ایشون تجاوز بودن، ایشون بکشتن، پول ایتن، ندونم هزار جون مالیات ایشون ایتن، زندگی با ایشون تنگ بودن. ایشون 700 سال طاقت بردن، بعد از 700 سال خب مسیح اون خوشنه با سلیب هم بلن خوشنه با جنگ سلیبی. اینقدر بوشون به این کلیسه ها بودن، آقا ایشون همه ناموز همه تجاوز کردن، همه کشته دارن، مگه بنا هم چیزی همون منیم چی بکنیم؟ بشیم یه سرود کوتاه گوش بدیم بایم دوباره باشیم یه صحبت. گفتم منم الف و یا، ای جان من پیشم بیا، جان میدهم بهر نجات، میبرمت تا به حیات. بشنو صدای قلب من، خدای من مسیح من، پر کن همه وجود من، بشنو صدای قلب من، خدای من مسیح من، پر کن همه وجود من، ای سرور و ای شاه من. گفت آمدم بهر همین، تا پر کنم من در زمین عشق و محبت خدا، بخشش و فیضم بریا. بشنو صدای قلب من، خدای من مسیح من، پر کن همه وجود من، ای سرور و ای شاه من. بشنو صدای قلب بشنو صدای قلب من، خدای من مسیح من، پر کن همه وجود من، پر کن همه وجود من، ای سرور و ای شاه من. بشنو صدای قلب من، خدای من مسیح من. با درود دوباره به مردم ایران، به خصوص لایجانین، گیلانین عزیز و شمالین عزیز. بله، اینه داشتم میگفتم، وقتی حمله به ناموس آدم بشه، با این باز اجازه خواستن از کلیسا بگیرن، ولی باز کلیساشون اجازه نده، 700 سالشون طاقت بردن. بعض 700 سال بخاطر که ایشون بیرون آگونن، آقا از خوشون خونه و از خوشون کشورشون بیرون آگودن، حمله نشون کشور نیتن که نشون یک کشور دیگر تسخیر ندن که بگن آقا همون بوشه می کشور دیگر بایدیم، مثلا کشور ترکیه و عثمانی بردیم با کشور خودمان اروپایی، نه ایشون بیرون آگودن. ای بود که جنگ صلیبی، ای جنگ صلیبی گونن گونن مسیح آدم گوشه، نه آقا جان، هر کس که مسیحه، اسم مسیح دانه در خانه مسیح، دنیا با من مسیح نه، هیچ کس با دین دنیا ننه. بایستی تو مطالعه بکنی، بشناسی خداونده.
گونه بکوشید تا دریابید چه چیزهای خداوند را خوشنود می سازد. به دنبال لذتهای بیارزش و گناه، گناه و تاریکی نروید، بلکه بگذارید نور شما بر آنا بتابد تا زشتی آنا بر همگان آشکار شود. زیرا کارهای زشتی که خدا نشناسان در تاریکی انجام می دهد، حتی ذکرشان هم شرم‌آور است. این کارهایی که انجام دادن، مثلا این مردی که یه زک 7 ساله تجاوز بوده بکشته، باشم اینقدر نگین جنگای صلیبی. یه نفر بده بعد توی خونه حمله بکنه، تجاوز بکنه، معذرت خانم با ناموس تو تجاوز بکنه، بعد توی خونه هم هگیره، مدت هم خونه هم بایست زور هم به تو بگو، پول هم تا هگیره، حمالی همون یه بکنی، بعدن اگه فردینی بیر نگودی یه نفر بگو آقا چقدر بیرمی، مرد با من به تو حمله بوده توی خونه من، ایزد یه کاری به تو ندنگه، ایزد تا پول هایی داری تو نمینه حمالی کدری. این همین بنه، دروغ دارم میگم؟ یه ذره خودتون فکر بکنی، خدایش دروغ دارم میگم؟ یه نفر به خونه شما حمله بکنه، بیاد مال و ناموس شما رو تجاوز بکنه، مال شما رو بگیره، براش کار بکنین، مدتی هم اونجا باشه، اینی میگین که اینی بیرون بکنین، میگی که آقا این حمله کرد. برنامه جنگ صلیبی اینه. بعدن ما که با آدم ها، با انسان ها که جنگ نداریم، که با کسی که انسانی که گوشت دانه همونشون هم جنگ نداریم، که ما با شریری که نامری، با دنیای نامری جنگ داریم. گونه که خود را با تمام سلاح‌های خدا مجهز کنید تا بتوانید در برابر وسوسه ها و نیرنگ های شیطان ایستادگی کنید. این شرور و شیطانی که به ما حمله کنه، به افکار ما حمله کنه. چرا یه نفر مریضه وقتی فکرش شنه همش کمر به پایین کار کرده؟ چرا همو 38 سال نیست مکتب کاری نداریم؟ چرا همو همش کمر به پایین صحبته؟ چرا یه فکر بالایی کار نکنه؟ اخلاقیات ایران الان اصلا ندونم، از این حکومتی میان همه اخلاقشون ندونم چجوری بوی، همه روز به روز عوضی که با علم خودشون بوشون جور بوشون یه چیزی ببون، روز به روز پایین آمدن. بدانید که جنگ ما با انسان ها نیست، انسان هایی که گوشت و خون دارن، بلکه ما با موجودات نامری می جنگیم که بر دنیای نامری حکومت می کنن، یعنی بر موجودات شیطانی و فرمانروایان شرور تاریکی. بله جنگ ما با ایناست، با لشکرهایی که ارواحای شرور در این دنیا. بابا یه ذره بایم به خودمون بایم، باور بکنین میره تبلیغ کده نمیچه، این رای خدا به شما نشون دادم. بشین این کتاب مقدس بخونین، بین چقدر آرامش گیریم. بین تعلیم عیسی مسیح اصلا چیز، اینقدر این تعلیمات دروغین همه رو بودن، خدایان و پیغمبران دروغین و امامان دروغین بردیم، مردم ما همه بت پرست بودن عوضی که خدا بپرستن، چنان چوب پرستنن، چنان مرده پرستش کنن، به خدایی که خالق آسمان و زمین، خالق کهکشان، خالق توه، به این خدا ایمان داشته باش. عیسی مسیح میگه من راه و راستی و حیاتم، نمیگه من دینم، مذهبم، نه. خداوند یک راه رو برای ما آورد، یک دونه راه، راه راست، راهی که ترش حیات باشه، زندگی باشه. اگه میوه اون درخت خوب بود که تا الان این همه کشتن دگه، این همه حمله تجاوز، شما نگاه بکنین، نگونم مسلمانان همه جوریه، نه، خب یک سری خامن، یک سری چون تعلیماتونو خونن، بعضی کتابو خونن ولی اینن با عقلشون جور در ننه، در این قرن چیز جور در ننه، نشنن دنبالش. ولی ما تعلیم این کتاب مقدس این نه، تو اگه بخونی آرامش گینی،
اونه بابا همش از محبت صحبت کرده، همش با از آرامش و با دوستی صحبت کرده، نگونه با کسی بجنگ، نگونه کسی بکوش، گونه همش دوستی بکن، محبت بکن به مردم، کمک بکن به مردم اگه محتاجن، حتی گونه اگه کمکی به کسی کرده نی دست راستتون به چپ مشخص نبون، نفهمه، در نهان گونه کمک بکنی تا خدای نهان بین که درون شما رو خدا میبینه شما رو کمک کنه. ما ایرانیان در مخالفت بودن یکیم، یه چیزی دونیم حقیقتیه، ولی همینجوری یک گونیم خوب چگونه مرغ یک پادنه. به هر حال ما گونم وقت ما نبایی، شما رو به دستای مقدس عیسی مسیح سپرنم تا هفته دیگه، بدرود.